روزی از من پرسیدند میخواهی بهشت بروی؟ گفتم نه، آنجا تنها جای مادران است. گفت نمیخواهی کنار مادرت باشی؟ گفتم نه، این دنیایش را از او گرفتم. جوانی و روزهای خوبش را برایم بخشید. پیر شد تا جوان باشم، رنج کشید تا من بخندم، کهنه پوشید تا من نو پوشم، گرسنه خوابید تا من حسرت چیزی را نخورم. دیگر نمیخواهم در بهشت هم فکر شب و روز به من باشد. بگذار حد اقل آنجا برای خودش راحت زندگی کند. کاش، ای کاش لااقل یک روز مادر هم برای خودش زندگی میکرد. کاش. سلطانی من، چشم و چراغم مادر، تنها گلی گلزاری باغم مادر، بعد از خدا تنها امیدم مادر، من با دعایت رو سفیدم مادر. مادر پرستار دلم، ای روشنی بخشو چراغی منزلم.